اصابت چند راکت به محوطه سفارت آمریکا در منطقه حفاظت شده سبز بغداد و برخورد تعدادی به پایگاه هوایی البلد در شمال بغداد، پایگاهی که در آن نیروهای آمریکایی هم حضور دارند. حملاتی که یک روز پس از کشتن قاسم سلیمانی، فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران، ابو مهدی المهندس، نایب رئیس هیئت هشت شعبی عراق و شماری از همراهانشان روی می‌دهد. اقدامی که آمریکا مسئولیتش را بر عهده گرفت و باعث شد مقام‌های ایران از جمله آیت الله علی خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی و شماری از رهبران هشت شعبی وعده انتقام سخت بدهند. تهدیدی که واکنش دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا را در پی داشت. او در توییتر تهدید به هدف قرار دادن 52 موضع در ایران در صورت هر گونه اقدام تهران علیه شهروندان آمریکایی کرد. برگزاری تشییع جنازه قاسم سلیمانی و ابو مهدی المهندس در عراق با حضور برخی مقام‌های رسمی از جمله عادل عبدالمهدی نخست وزیر. شعار علیه آمریکا و وعده اقدام علیه حضور ایالات متحده در عراق. چیزی که اینجا می‌بینید فعالیت‌های مردمی در مخالفت با حضور آمریکا است. یک شنبه هم به عنوان فراکسیون‌های سیاسی علیه دخالت‌های خارجی موضع خواهیم گرفت. آنچه آمریکا انجام داد نقض تمام قوانین دیپلماتیک و سیاسی بود. این در حالی است که کتایب حزب الله عراق از نیروهای امنیتی و نظامی این کشور خواست از سفارت آمریکا در بغداد و دیگر پایگاه‌های آمریکایی دور شوند. کتائب حزب الله، گروهی تحت حمایت جمهوری اسلامی به رهبری ابو مهدی المهندس که هفته گذشته پایگاه‌هایش در مرز عراق و سوریه هدف حملات هوایی آمریکا قرار گرفت. با این وجود، دونالد ترامپ از قتل قاسم سلیمانی و رهبر کتائب با سرسختی دفاع می‌کند. قاسم سلیمانی کشته شد. وحشیگری‌های خونینش تا ابد از میان رفت. او برای حمله به آمریکایی‌ها برنامه‌ریزی می‌کرد. ما اکنون مطمئن شدیم که اقدام‌های وحشیانه‌اش تا ابد متوقف شد. وزارت دفاع آمریکا همچنین از اعزام 3000 تفنگدار نیروی دریایی به پایگاهش در کویت خبر داد. اقدام‌هایی که در داخل آمریکا هم مخالفانی دارد. گروه‌های ضد جنگ که دست به تظاهرات زدند. و هشدارهایی که از جمله از سوی سیاستمداران دموکرات داده شد. This is a dangerous escalation that brings us closer to another disaster. این تشدید تنشی خطرناک است که ما را به جنگ ویرانگر دیگری در خاورمیانه نزدیکتر می‌کند. جنگی که می‌تواند تعداد بیشماری از جان‌ها را بگیرد، میلیاردها دلار خسارت وارد کند و شمار بیشتری را در این منطقه پرتنش آواره کند. جمهوری اسلامی خود را برای تشییع پیکر قاسم سلیمانی آماده می کند. با این وجود سوال‌هایی درباره چگونگی لو رفتن مسیر حرکت قاسم سلیمانی مطرح شده. مسئله‌ای که باعث شده تعدادی از کارکنان فرودگاه بغداد و هواپیمای حامل قاسم سلیمانی در معرض بازجویی قرار گیرند و تا کنون دست کم دو تن از جمله یک عراقی و یک سوری دستگیر شوند. ایلیا جزایری، رادیو فردا.